کتاب صوتی اسب سیاه، نوشته تادروس و اوگی اوگاس، فصل دوم، بخش 4. کورین انگیزه سازمان دادن و منظم کردن را در دلش داشت و این انگیزه دقیق و مشخص است. ولی اگر ژرف‌تر نگاه کنیم، انگیزه او رنگی دیگر هم دارد و بسیار شخصی تر از این هاست. چیزی که بیش از هر چیز دیگر خون او در رگ‌هایش به فوران وامی دارد، سازمان دادن به فضای فیزیکی است. او میگوید عاشق اینم که یه خونه شلوغ و در هم بر هم رو مرتب کنم، یا آشپزخونه یا مطبخ رو تمیز کنم و به حالتی در بیارم که کارایی بیشتری داشته باشم. عاشق اینم که سیستم ها و کارها رو مرتب کنم و عناصر بصری رو کنار هم بچینم و چیزهایی پیدا کنم که بیشتر به درد فضای فیزیکی بخورن و اونها رو کنار هم بذارم. ولی آخر کار چیدمان فضای فیزیکی رو از همه بیشتر دوست دارم. وقتی میرم به انباری خودم سرک میکشم، مرتبش میکنم، حس بهتری نسبت به زندگی خودم دارم. میل به مرتب کردن انباری شاید به نظر اون چنان بی اهمیت و جزئی برسه که نتونیم اون رو به راحتی یه انگیزه ساده بدونیم، چه برسه به این که در مقام انگیزه حیات انسانی ببینیمش. ولی کورین همین خورده انگیزه رو بدل به شمع راه زندگیش کرده و به اونها به موفقیت رسیده. زندگی اسب‌های سیاه آکنده از همین خورده انگیزه هاست. مثلا دایانا اسمیت میلی غریب به شناخت و طبقه بندی چیزهای زنده داره. همین شده که امروز اون رو یکی از بزرگترین غارشناسان و مدیر اصلی بنیاد غارشناسی پایونیر میشناسن. هر جا کسی در شناخت گونه‌ای در میماند، از او کمک میگیرد. او به ما گفت تخصص من شناخت قارچ‌های شمال شرقه و به راحتی میتونم بگم هر گونه‌ای کجا در میاد، روی چوب پا میگیره یا زیر زمین و محیط مساعدش کجاست. پاملا هیچفیلد هم میل شخصی غریبی به اشیاء فرهنگی داره و امروزه او رو به عنوان یک مجموعه دار بزرگ میشناسن. محل کارش هم شده موزه هنرهای زیبایی بوستون و به تازگی مجموعه کهن و شگفتی از سازه‌های پل ریویر و ساموئل آدامز رو در آمریکا رونمایی کرده. خودش در توصیف کارش گفته برای من بررسی و مطالعه اشیاء هنری و کارهای دستی یک جور رابطه شخصی و انفرادی بوده که با آنها برقرار میکنم. آدم توی این روند با باقی همکارا حرف میزنه و مطالعات اونها رو میبینه و این به درک از هر اثر کمک میکنه و میفهمه هر چیزی چطوری و با چی ساخته شده و در اثر گذر زمان چطوری تغییری شکل داده. بعدش تازه وارد رابطه شخصی با اون اثر میشیم. برای من این مرحله خیلی جدی و مهمه. البته مرور گذرایی که ما داشتیم همه چهره‌های ظریف و دقیق خورده انگیزه ها رو به درستی نشون نمیده. دایانا از شناخت و طبقه بندی گونه‌های زنده‌ای لذت میبره که میتونه در دست بگیره و به بقیه نشون بده. همین هم دلیل گرایش او به غارشناسی بوده. در دیگر سو ما آلوارو ژاماریو رو داشتیم که او هم مانند دایانا روی گونه‌های زنده کار میکرد، ولی عاشق موجودات متحرک، رنگارنگ و فریبنده بود. همین امر او رو به پرنده شناسی کشاند و برایش شهرتی دست و پا کرد. او خود میگوید همیشه از پرنده ها خوشم میومد، ولی وقتی میخواستم دکترای زیست شناسی بگیرم به من گفتن پرنده ها رو بی خیال، چون کسی به این زمینه علاقه ای نداره. بعد من رو فرستادن تا روی گونه های مختلف زنبورهای اکوادور پژوهش کنم. تا پام رسید به جنگل فهمیدم اصلاً حشره ها رو دوست ندارم و همه حواسم رفت به پرنده های استوایی که اونجا توی هوا پر می زدن. همونجا بود که فهمیدم این یه علاقه سرسری نیست. من عاشق پرنده ها. اصلاً از نگاه کردن به اونا چنان کیفی می کردم که کل وجودم پر می شد از کامیابی. وقتی با آدم‌های عادی در موردشون حرف می‌زدم، چنان کیفی می‌کردم که اصلاً نمونه‌اش رو توی فضای دانشگاهی ندیده بودم. سرانجام آلوارو هم به راهی افتاد که برایش مهمتر بود و از دانشگاه بیرون آمد و بیخیال دوره دکترا شد. او یک شرکت گردشگری زد. آدم‌ها را به تماشای پرنده‌های مختلف می‌برد و به موفقیت هم رسید. پاملا هیچفیلد مرمتگر هم یک خورده انگیزه غریب دارد. او از رابطه با اشیاء سه‌بعدی مثل سفالینه‌ها، مجسمه‌های کوچک و نقاب‌ها لذت می‌بره
و هیچ کاری به کار عکس‌ها و نقاشی‌های قدیمی نداره. اصلا چیزهایی که روی کاغذ و بوم میان به نظرم شبیه اشیاء بازسازی شدن و دوستشون ندارم. ولی یکی دیگه به اسم مارگارت هالبن-آلیس هست که خورده انگیزش دقیقاً خلاف پاملا در اومده. کافیه عنوان دانشگاهی اون رو بخونیم تا بفهمیم با چه کسی سر و کار داریم. استاد کاغذشناسی انستیتیو هنرهای زیبایی دانشگاه نیویورک. خودش هم میگوید من ذاتاً یک آدم دوبعدیم. تخصص او نگهداری و مرمت خطاطی‌های سده 17 دست‌نوشته‌های قرون وسطا و پاپیروس‌های مصریه. هر کاری و هر حرکتی در این عرصه مهمه، چون کوچکترین تغییری که روی این برگه‌ها اعمال میشه راه برگشت نداره. بدل شدن به مرمتکار کاغذ نیازمند اینه که تمرکز و دقت شیفته‌واری داشته باشه و همه جزئیات براش مهم باشه. و سوای این دانش عمیقی نسبت به جنس ماده شکل دهنده و اجزای موجود روی برگه ها رو میطلبه. ولی دلیل اینکه مارگارات چنین شغلی رو برای خود انتخاب کرده در چیز دیگریه و موضوعی رو طرح میکنه که کاملا جنبه شخصی داره. من هر وقت به هنر فکر میکنم اون رو تنها در قالب دو بعدی میفهمم. اینجا یه کاره که ضرب قلم موهای رامبراند، حکاکی های دورر و آبرنگ های وینسلو هومر برام یکی میشن و حتی یه تکه کاغذ ساده هم برام اثر هنریه. ولی کارکرد خورده انگیزه ها از این هم ژرف‌تره. آلوارو که عاشق پرنده هاست تبحر خاصی در تشخیص پرنده ها از روی ظاهرشون داره و این شناخت دیداری گاهی در حد یک گذر رنگین از برابر چشم اوست. در برابر او می توانیم تد فلوید، سردبیر بردینگ، مجله وزین انجمن پرنده شناسان آمریکا را نام ببریم. این آدم پرنده ها را از کوچکترین صداهایشان می شناسد. این مهارت به جایی رسیده که کافی است نام پرنده ای را بیاورید یا تکه کوچک از آواز اون را پخش کنید تا منحنی صدانگاری آن پرنده را برایتان ترسیم کند. دقت کارش چنان است که اگر این را کنار منحنی خود دستگاه صدانگاری بگذارید هیچ اختلافی میان آنها نخواهید دید. برای تد این آواها معنایی وجودی دارند. خودش میگوید که از نظر من صدای هر پرنده هیچی کم از وجود و ظاهرش نداره. یه جا فوتون‌های نور به شبکیه ما میرسن و یه جای دیگه مولکول‌های هوا روی پرده گوشمون مینشینن. اینها همگی نمودی از وجود و واقعیت اون پرنده و من عاشق همینم. پل مسیر هم از اون آدم‌های دو بعدی بوده ولی همه تمرکزش رو روی عکس‌ها گذاشته. اون رئیس آزمایشگاه رسانه‌ای دانشگاه یل است و مدیر بخش بازیابی و مرمت عکس موزه آرمیتاژ سن پترزبورگ روسیه. ولی ذوق او با پاملا مارگرا تفاوت داره و به یک معنا نوعی شم کارگاهی او در کار آورده و باعث شده نامش به عنوان متخصص تشخیص نسخه های اصلی و جعلی در همه جا بپیچه. او مجموعه بی‌نظیری از نسخه های عکاسی را گرد آورده و میل سیری ناپذیرش رو برای تشخیص نسخه های جعلی این گونه سیراب کرده. یک متخصص دیگر هم در عرصه آثار هنری دو بعدی داریم که نامش کیت کلارک. از کودکی علاقه غریبی به نقشه ها داشته و این علاقه رو از همون موقع دست گرفته و به عرصه های دیگر هم رسونده. چنانکه خودش میگوید از همان زمان شیفته اطلاعات انبوهی بوده که در عرصه تنگ و دو بعدی نقشه ها ارائه می شده و امروز همه جا نامش به عنوان یک نقشه نگار و پیشتاز عرصه نقشه نگاری دیجیتال بر سر زبان هاست. زمینه‌ای که دیگر محدودیت‌های نقشه کاغذی را ندارد و می‌تواند محمل انبوهی از اطلاعات و داده‌های ریز و درشت باشد. از جمله کارهایی که او کرده، پژوهش روی تصویرنگاری ماهواره‌ای دوران جنگ سرد، جابجایی یخچال‌های طبیعی و کوههای یخ، کشف آثار باستانی پنهان، کشف جنگل زدایی در برزیل و شناسایی قدیمی‌ترین نقشه دنیاست. اسبای سیاه تفاوت آشکار میان انگیزه‌های عمومی چون میل به رقابت یا میل به خلاقیت را با ویژگی‌های دقیق امیال شوق و خواسته‌های خود نشان دادند. پس اگر می‌خواهید در مسیر کامیابی گام بردارید،
مهم است که دقیق بدانید چه چیزی شما را به جنبش وامی دارد، نه اینکه نسخه ای را که دیگری پیچیده معیار کار قرار دهید. به همین خاطر است که شناسایی خرد انگیزه ها نخستین و مهمترین عنصر در ساختمان ذهنی اسب‌های سیاه است. وقتی خواسته خود را به نفع عهدنامه استاندارد بی‌مقدار می‌شمارید، نباید انتظار داشته باشید اتفاق خوبی بیفتد. حالا بشنوید از سال شاپیرو.